راستش من خودم نمیدونم الان چی میشه. این همه دیر شده هنوزم نفهمیدم مگه نه؟ نه بابا این دفعه باید خیلی خوب درس بخونم چون سال آخرمونه. میخوای سال بعد بازم بیای؟ نه بابا یه چیز دیگه. حمزه دستت چرا روی شونش؟ خب که چی؟ چی شده حمزه؟ بهش دست زدی؟ حمزه حمزه داری چی کار می‌کنی؟ حمزه ولش کن. حمزه ولش کن. حمزه آروم باش گلی طرف حمزه. این چه کاری بود؟ اون چطور روشونت دست گذاشته؟ چرا دعوا رو انداختی؟ اون چطور به دست زده؟ میخوای بکشی؟ آره زندش نمیذارم. حمزه چت شده؟ آروم باش. میخوای تو هم توضیح بده حمزه؟ این دوست دخترم اذیت کرده. اوه پس تو دوست دخترم داری؟ خدا رو شکر. من هم تا نکردم، فقط اشتباهی. این دفعه اگه اشتباه کنی اون پاهاتو بدون بی خیالت نمیشه. کافیه دیگه بس کن حمزه. تو دانشجوی با استعدادی هستی، واسه همین یه هفته تعلیقت میکنم. این یه هشداره. اما اگه دوباره این رفتار تکرار بشه پس بهت قول میدم که نمیتونی لیسانستو بگیری. تفهیم شد؟ بله دیگه میتونی بری. باشه. تو به مدیر گفتی که به خاطر دوست دخترت دعوا کردی؟ آره. اسم منو که نیاوردی. نوچ. خدا رو شکر. یه چیزی بهم بگو. تو از اینکه همه بفهمن میترسی؟ من میتونم جلوی همه مردم اسمتو داد بزنم. آره حمزه من میترسم. برام راحت نیست که بگم دوست پسر دارم. من حتی به رومیم در مورد تو نگفتم، بعد تو از همه مردم حرف میزنی. بزرگترین ترسم میدونی چیه؟ این رفتارای تو. گاهی وقتا دیوونه میشی. دعوا کن. تو هم دعوام کن. اول مدیر دعوام کرد، الان تو دعوام کن. امروز برام روز بدی بود. در واقع این هفته کلاً بده. منظورت چیه؟ مدیر برای یه هفته منو تعلیق کرد. چی؟ چی شد؟ مدیر دیگه حق نداره دانشجوشو تنبیه کنه؟ و در ضمن یه هفته همتون توی آرامش قرار دارین. تو دیوونه. میدونم. ببین چی میگم. به من دم به دقیقه زنگ نزن. هر وقت فرصت پیدا کنم خودم بهت زنگ میزنم. بی خیال حنا، تو تنبیه هم نکن. لیاقتت همینه. هی حنا گوش کن. دلم میخواد برم یه مشت بکوبم تو دهن مدیر. इश्क किया